نبض بازارهای مالی. برنامه‌ای از دکتر خشایار شجاعتی. دوستان خوب و تماشایان خردمند، سلام و وقت شما خوش. امروز سه‌شنبه 9 ماه جون سال 2015 میلادی است. به برنامه نبض بازارهای مالی نگاه می‌کنید که هر هفته با قافله‌ای خبری در قالبی آموزشی و با قریحه‌ای تحلیلی تهیه و تنظیم میشه و مطالب آن قطعاً محض اطلاع هست و برای اطلاع محض. برنامه امشب را هم به سیاق همیشه با پرسه‌ای در اخبار شروع میکنیم. بعد در بخش دوم برنامه‌مون بخش سود و سرمایه قسمت پایانی مطلبی رو داریم تحت عنوان جهان روی خط زلزله. فکر کنم این هفته پنجم یا ششم است که این بحث رو داریم ادامه میدیم. این هفته در واقع جمع و جورش میکنیم، تموم میکنیم و بعد به این نکته میپردازیم که چه کار میشه کرد و چه کار باید کرد اگر کسی بخواد از الان به فکر باشه. راجع به این مسائل صحبت میکنیم و بعد طبق معمول که میگیم و نمیرسیم، اگر رسیدیم با کلام آخر برنامه امشب را تموم میکنیم. با این تفاصیل با عزتون میریم سراغ بخش اول برنامه امشب. خب در بخش اول برنامه امشب هستیم، بخش پرسه‌ای در اخبار. اولین خبر این که اداره آمار وزارت کار لیبر دیپارتمنت روز جمعه گذشته اعلام کرد که در ماه گذشته در ماه می 280,000 تا کار جدید در آمریکا ایجاد شده، ولی درصد بیکاری رفته بالاتر و به 5.5% رسیده. چطور میشه که تعداد کار اضافه بشه ولی بیکاری تعدادش اضافه بشه و درصدش بره بالا؟ به این دلیل هست که همونطور که میدونید اگر کسانی به هر دلیلی خسته شدن، مدت‌ها دنبال کار گشتن، حالا یا اصلا کار پیدا نکردن یا کار مورد نظرشون رو پیدا نکردن و دیگه دنبال کار نمیگردن که به اینها میگن کارگران مایوس، discouraged workers، اینها رو دیگه از نظر آماری جزء بیکارا حساب نمیکنن. به نظر میرسه که این اواخر به هر حال به هر دلیلی امیدی پیدا شده بوده که شاید مجددا بیان دنبال کار بگردن و بتونن کاری پیدا کنن و همین که اومدن و نتونستن کار پیدا کنن طبیعتا جزء بیکارا محسوب میشن و به نتیجه درصد بیکاری افزایش پیدا کرده. نکته مهم در مورد اکثر مشاغلی که در سالهای اخیر پیدا شده، از یه زاویه البته خب خیلی خوب است که مردم کار زندگی داشته باشن، بیکار نباشن، دچار فشار و مشکلات اقتصادی باشن، ولی از یک زاویه متاسفانه نکته نگران کننده این هست که اکثریت مشاغلی که ایجاد شده مشاغلی که درآمد و دستمزدهای خوب داشته باشه نیست. همین آماری که خود وزارت کار آمریکا اداره آمارش منتشر کرده، اگر به خود صفحه وزارت کار رجوع کنید بهتون میگه که از این تعداد کاری که ایجاد شده 67%، یعنی بیشتر از 2/3 در زمینه کارهایی بوده که مینیمم ویج یا حداقل دستمزد داشتن. مثلا فرض کنیم که تو هتل کار میکردن، کار پیدا کردن، یا تو رستوران ها فرزن گارسون، ویتر و ویترس شدن، فرض کنیم بارتندر شدن، صندوقدار، کشیر شدن. کارهای این شکلی، منظورم که کمترین دستمزدها رو میدن، حداقل دستمزدها رو میدن و در بهترین حالت حتی بخور و نمیرم نیست، یه جورایی بخور و بمیره در واقع کاری که این شکلی سر کار میاد و به نتیجه با یه همچین وضعیتی طبیعتاً قدرت خرید مردم بالا نمیره که بتونن
کالاها و خدمات ایجاد شده رو مصرف کنن تا بشه رونق اقتصادی ایجاد بشه. علت این که میبینید اقتصاد درجا میزنه و علیرغم این که مثلا اوضاع ریال استیت بهبود پیدا کرده، بازار سهام 5-6 سال دائم داره افزایش پیدا میکنه، ولی در اقتصاد واقعی اونجایی که با زندگی مردم سر و کار داره گشایشی حاصل نمیشه به طور جدی، فقط به همین دلیل هست که نوع مشاغلی که ایجاد میشه جوابگوی مخارج زندگی امروز نیست متاسفانه. یه خبر دیگه راجع به کسری تجاری هست در آمریکا، ترید دفیسیت، که بر اساس آماری که وزارت بازرگانی آمریکا منتشر کرده، میزان کسری تجاری آمریکا نسبت به ماه قبل کاهش پیدا کرده و به 49 میلیارد دلار رسیده، که با توجه به توضیحاتی که در هفته‌های گذشته دادیم که اصولاً در چندین و چند سال گذشته رونق اقتصادی که در دنیا به وجود اومده و به دنبال اون در آمریکا در واقع معلول همین کسری تجاری بوده که آمریکا جنس می‌خریده از کشورهای دیگه، پول به اینها میداده، اونها این پولا رو برمیگردوندن، معادلش پول خودشون رو چاپ می‌کردن، در نتیجه حجم پول تو کشورهای صادرکننده زیاد می‌شده، اونجا رونق اقتصادی پیدا می‌شده و دلارهای اضافی رو که داشتن برمیگردوندن تو خود آمریکا سرمایه‌گذاری می‌کردن و همین باعث رونق و بهبود وضع اقتصادی می‌شده توی آمریکا. بنابراین کم شدن کسری تجاری متاسفانه، البته میگم همه چیز وارونه شده، دنیای وارونه است، باید خیلی خوب باشه موقع کسری تجاری میاد پایین، ولی در دنیای امروز و با توجه به مختصات اقتصادی که توضیح دادیم، یعنی هم برای آمریکا بد است هم برای دنیا بد است. موقعی که کسری تجاری کم باشه یعنی پول کمتر، دلار کمتری نصیب کشورهای دیگه میشه و به نتیجه اونها نمیتونن اون رشد اقتصادی سابقه داشته باشن و چون دلارهایی هم که میخوان بیارن، اگه بیارن تو آمریکا سرمایه‌گذاری کنن هم کمتره، تو خود آمریکا هم نمیتونه رونق درست حسابی در واقع راه بندازه. صحبت رشد اقتصادی شد تو آمریکا، مؤسسات مختلف پشت سر هم با توجه به تحولات اخیر اون ارزیابی رو که راجع به رشد اقتصادی آمریکا تا همین چند وقت پیش داشتن رو درش تجزیه نظر دارن میکنن، ریویژن انجام میدن و هی دارن میارنش پایین. از جمله صندوق بین‌المللی پول IMF که قبلا گفته بود در سال 2015 رشد اقتصادی آمریکا 3.1% خواهد بود، این هفته اعلام کرد که حداکثر رشد اقتصادی امسال 2.5% بیشتر نخواهد بود. از اون طرف یه سازمانی هست به اسم سازمان همکاری و توسعه اقتصادی که حدود 34 تا کشور پیشرفته را در بر میگیره. اونها هم قبلا اعلام کرده بودند که امسال رشد اقتصادی در آمریکا 3.5% خواهد بود، ولی هفته گذشته اعلام کردند که در بهترین حالت رشد اقتصادی در آمریکا بیشتر از 2% نخواهد بود. در مورد این که صحبت شده که احیانا ممکنه امسال اینترست ریت یا بهره رو بالا ببرن، با توجه به خطراتی که در شرایط کنونی بالا بردن بهره برای اقتصاد آمریکا و دنیا داره، در هفته‌ای که گذشت رئیس صندوق بین‌المللی پول IMF به طور رسمی از فدرال رزرو یا بانک مرکزی آمریکا خواست که فعلاً و به هیچ وجه امسال اینترست ریت رو بالا نبره و اگر میخواد این کارو بکنه این امر را موکولش کنه به اواسط سال آینده، یا به عبارت دیگه مثلا تا جون سال 2016، یا به عبارت دیگه صندوق بین‌المللی پول داره از آمریکا میخواد که اگر میخواد بهره رو بالا ببره حداقل 1 سال دیگه صبر کنه تا دست به این کار بزنه در واقع. بعد تو این خلال راجع به اینترست ریت یه سوالی دوستان کردن و اونم این است که میپرسن موقعی که رئیس فدرال رزرو خانم یلن رسما اعلام کرده که میخواد اینترست ریت رو بالا ببره، چرا ما انتظار داریم یا فکر میکنیم که اینها امسال یا حداکثر اوایل سال آینده شروع میکنن یک بار دیگه همان سیاست موسوم به کوانتیتیتیو ایزینگ رو که تزریق پول به سیستم خواهد بود ادامه خواهند داد. در این خصوص در مورد بهره، اولا حالا یه توضیحی راجع به نظریات خانم یلن میدم، چون متاسفانه کسی متن صحبت‌های ایشون رو تا آخر نمیخونه. رادیو تلویزیون هم که همیشه دنبال جار و جنجال میگردن و فقط میخوان یه خبر جنجالی پیدا کنن که بله رئیس فدرال رزرو گفته ما امسال بهره رو بالا میبریم. بعد حالا میگم ایشون دقیقاً چی گفتن، ولی در مورد کوانتیتیتیو ایزینگ بد نیست بدونید، میتونید به تاریخش در چند سال گذشته نگاه کنید.
در طی از سال 2008 به این طرف تا پارسال که آخرین دور کوانتیتیتیو ایزینگ رو قطع کردن، 3 بار آمریکا دست به ایجاد سیاست کوانتیتیتیو ایزینگ زد. اگه برید نگاه کنید میبینید هر 3 باری که کوانتیتیتیو ایزینگ به بازار اومده، بهره و اینترست ریت شروع کرده بالا رفتن، برخلاف انتظار عمومی. موقعی که از بهره و اینترست ریت صحبت میکنیم، از اون بهره یا اینترست ریتی صحبت میکنیم که پایه و مبنای همه بهره های دیگه است. یعنی بهره کردیت کارت، مورگیج خونه، ماشین کسی میخواد بخره، برای بیزنسش میخواد وام بگیره، هر چیزی، بهره باندهای 10 ساله دولتی رو در نظر میگیرن، اونو مبنا قرار میدن. شما اگر نگاه کنید در 3 دور که کوانتیتیتیو ایزینگ اومده، هر 3 بار میبینیم این بهره شروع کرده بالا رفتن و برعکس، درست در موقعی که کوانتیتیتیو ایزینگ رو متوقف میکنن میبینید بهره شروع میکنه پایین رفتن. دلیلش هم این است که موقعی که کوانتیتیتیو ایزینگ وسط میاد، بازار این استنباط رو میکنه که حتما اینفلیشن یا تورمی در کار خواهد بود، در راه خواهد بود و به نتیجه بهره و اینترست ریت شروع میکنه بالا رفتن. موقعی که کوانتیتیتیو ایزینگ رو قطع میکنن، بازار خطر دیفلیشن یا انقباض اقتصادی رو احساس میکنه و به نتیجه بهره یا اینترست ریت شروع میکنه پایین رفتن. در مورد بهره و اینترست ریت هم که خیلی ها فکر میکنن الان خیلی خیلی پایین است، مخصوصا کسانی که میان وضعیت کنونی اینترست ریت رو با دهه 1980 مقایسه میکنن که اون سالا میگن نمیدونم باند دولتی 15% 13% بهره میداده، الان شده 2% و 2.4%. واقعیت این است که در این خصوص همیشه باید به اینترست ریت واقعی، ریل اینترست ریت توجه کنید. منظور از ریل اینترست ریت این است که همیشه باید درصد تورم یا اینفلیشن هم در نظر گرفت. در دهه 1980 در اون سالها کاملا درسته، بهره باندهای 10 ساله دولتی تو آمریکا به طور متوسط 13% بود، ولی تورم و اینفلیشن تو اون سالها 15% بود. یعنی به طور واقعی اگر نگاه بکنیم، ریل اینترست ریت منهای 2% بوده، بهره منفی بوده به طور واقعی. در صورتی که الان درسته مثلا بهره 2.4%، 2.3%، 2.4 بالا پایین میشه، در این حد و حدود هست، ولی ما دیفلیشن داریم و اگر دیفلیشن رو بهش اضافه کنیم میبینیم به طور واقعی اینترست ریت در حال حاضر حدود 3% هست که بالاترین بهره است در دنیا. و همین دلیل است که همه از همه جا میخوان پول بیارن تو باندهای دولتی آمریکا پول بذارن، چون بیشترین بهره رو نسبت به همه دنیا میده. و اگر با دهه 1980 مقایسه بکنیم میبینیم بیشترین میزان بهره یا اینترست ریت رو به همین دلایلی که گفتیم در حال حاضر آمریکا داره. و اما در مورد صحبت‌های خانم یلن که تیتر اخبار چند هفته پیش روز 22 ماه می بود که خانم یلن یه سخنرانی کرده بودن و در طی اون اعلام کرده بودن که امسال ما اینترست ریت رو بالا میبریم. این تیتر همه جا شده بود که رئیس فدرال رزرو اعلام کرده که امسال ما اینترست ریت رو میبریم بالا. تا اینجا درست، ولی همیشه سعی کنید که به جای اینکه به اخبار رادیو تلویزیون توجه کنید، چون گفتم اونها دنبال جار و جنجال و سر و صدا و خبرهای جنجالی میگردن و خب اینکه تیتر بزنن بهره و اینترست ریت قراره بره بالا، خبر بسیار جنجالی است. منتهای مراتب اگر متن صحبت‌های ایشون رو کامل بخونید متوجه میشید که ایشون گفتن بله ما در این بهره رو بالا میبریم اگر یک شرط گذاشتن، شرط، و این شرط خیلی خیلی مهمی است. شرط مهمشون این است که گفتن اگر تحولات و رشد اقتصادی مطابق میل و انتظاری باشه که ما داریم، و از جمله چند تا نکته رو ذکر میکنن برای رضایت خاطر در حدی که بشه اینترست ریت رو بالا برد. یکی این که گفتن که رشد اقتصادی امسال به 2.5% برسه، تورم به 2% برسه و بیکاری به 5% برسه. حالا بیکاری که با چیزی که وزارت کار اعلام کرد شده 5.5% تا 5% خیلی فاصله داره. تا اونجایی که صحبت تورم میشه، تا تورم 2% هم خیلی فاصله داریم بر اساس کانسومر پرایس ایندکسی که خودشون منتشر میکنن، و بر اساس رشد اقتصادی هم همینطور که در جریان هستید و هفته پیش خبرش رو گفتیم، وزارت بازرگانی آمریکا اعلام کرد که در 3 ماهه اول سال رشد اقتصادی آمریکا منفی بوده، منهای 0.7% بوده. یعنی نه تنها رشد اقتصادی نبوده، بلکه ما با انقباض و افت اقتصادی مواجه بودیم و حالا باید دید که کوارتر دوم چه خواهد شد. یعنی با آخر جون که برسیم
کوارتر دوم تموم میشه، ببینیم در 3 ماهه دوم رشد اقتصادی چی بوده. اگر بخواد مثل 3 ماهه اول منفی باشه که در واقع 2 تا کوارتر پشت سر هم منفی شدن و این تعریف کلاسیک رکود یا رسشن هست توی اقتصاد و من فکر نمی کنم در دل رکود اقتصادی فدرال رزرو تصمیم بگیره اینترست ریت و بهره رو ببره بالا. نمیخوام بگم به طور 100% و قطعا منتفیه و بهره رو بالا نمیبرن، ولی احتمالش بسیار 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 کم. تازه اگر این کارم بکنن فقط برای اینکه دهن مخالفین رو ببندن یه مقدار بسیار ناچیزی حدود ممکنه 25% به بهره اضافه کنن. تازه من حدس میزنم پایینتر هم بهره بره در واقع که افزایش هم پیدا نکنه و اینها مجموعه از خبرهای مهم هفته گذشته بود و در این قسمت از برنامه مثل همیشه راجع به برنامه هامون یادآوری میکنیم که برنامه‌های تلویزیونی نبض بازارهای مالی هر 3 شنبه شب ساعت 8:15 شب مثل امشب به وقت لس آنجلس به طور زنده پخش میشه. همین برنامه روزهای یک شنبه ساعت 5 بعد از ظهر طبعا به وقت لس آنجلس، بنابراین برای شرق آمریکا میشه ساعت 8 شب مثلا، یا کانادا در تورنتو اون طرفا ساعت 8 شب به وقت اون طرف، به وقت خود ما به وقت غرب و لس آنجلس ساعت 5 بعد از ظهر روزهای یک شنبه همین برنامه تکرار خواهد شد. در ضمن همینطور که در جریان هستید، برای دوستانی که ممکن است چه در ساعت پخش زنده برنامه چه ساعت تکرارش ساعت کار و زندگیشون طوری باشه، مخصوصا کسانی که در کشورهای دیگه زندگی میکنن و این ساعتها براشون مشکل هست، ما از طریق کانال‌های دیگری هم این برنامه رو در اختیار دوستان قرار میدیم. غیر از سایت خود ما، ضمن همکاری که با مؤسسه ایرانیان فینانشال تایمز میکنیم، این مؤسسه تمامی برنامه‌های تلویزیونی ما را هم رو سایتشون میذارن، هم رو فیسبوکشون میذارن، هم از طریق خود همین مؤسسه روی شبکه جهانی یوتیوب هم قرار میگیره. مضاف بر همه اینها، همونطور که در جریان هستید، مؤسسه ایرانیان فینانشال تایمز یک صفحه مخصوص تلویزیونی داره با آدرس iftTV.com. IFT که مخفف ایرانیان فینانشال تایمز باشه، تیوی هم که یعنی تلویزیون، پس iftTV.com. اگر اونجا برید میتونید هم به آخرین برنامه ما و هم چند تا از برنامه‌های گذشته که به صورت آرشیو نگهداری میشه بهش دسترسی پیدا کنید. در ضمن برای دوستانی که در ایران خواستار فایل صوتی این برنامه بودن، چون خیلی وقتا اشکالات اینترنتی دارند و برنامه را نمیتونن روی اینترنت از طریق یوتیوب ببینن، فایل صوتی برنامه از طریق IFT رادیوی وابسته به مؤسسه ایرانیان فینانشال تایمز، جمعه شبها ساعت 9:30 شب برای ایران این برنامه به صورت صوتی پخش میشه. برنامه تلویزیونی که امشب ملاحظه می‌فرمایید روزهای 4 شنبه هر هفته ساعت 7 شب به وقت ایران، 4 شنبه ها ساعت 7 شب به وقت ایران هم همین برنامه را به روی تلویزیون میتونید ببینید. خبر و مطلب و نکته دیگری برای این قسمت از برنامه نیست. میریم سراغ بخش دوم برنامه امشب. در بخش دوم برنامه امشب هستیم، بخش سود و سرمایه، با قسمت پایانی مطلبی به نام جهان روی خط زلزله. و اما قبل از اینکه به مطلب اصلی خودمون بپردازیم که مروری خیلی کوتاه هست بر آنچه گفته ایم و چند نکته دیگه اضافه میکنیم بهش که چرا فکر میکنیم دنیا واقعا روی خط زلزله ایستاده، زلزله‌ای که بی تردید متاسفانه زمانش رو هیچ کس نمیتونه تعیین بکنه، ولی با قطعیت و کاملا مصممانه میشه گفت که حتما این زلزله مالی و اقتصادی رخ خواهد داد و اگر کسی از الان به فکر نباشه و برنامه ریزی نکنه و خودش رو برای این شرایط آماده نکنه، متاسفانه در زیر آوار و خرابه های این زلزله له و لوار خواهد شد. قبل از اینکه به این بحث بپردازیم، دو سه تا نکته کوتاه هست بهش اشاره بکنم. یکی این که خانم جوانی از ایران تلفن کرده بودن، بگذاریم که ساعتی که تلفن کرده بودن اون ساعتی نبوده که کسی توی آفیس باشه، ولی فقط گفته بودن سلام من از ایران تلفن میکنم، بعد صداشون همونجا
قطع شده بوده. دیروز اتفاقا خانمی از ایران تلفن کردم، داشتیم با ایشون صحبت میکردیم، وسط کار یه دفعه قطع شد. نمیدونم از چه سیستم تلفنی استفاده میکنید، کارتای تلفنی هرچی هست، به هر حال این اشکالا داره. باز هم یادآوری میکنیم برای دوستان عزیزمون در ایران که اولا اگر سوالی، نکته‌ای دارید، سعی کنید اول از طریق ایمیل با ما مطرح کنید. ایمیل ما رو هم که دارید، هم رو سایتمون، هم اینجا رو صفحه تلویزیون بارها نوشته میشه، info@pofmnetwork.com. اول لطف کنید مطلب و سوال خودتون رو به صورت ایمیل بفرستید، تا اونجا که امکان داشته باشه از طریق ایمیل بهتون جواب میدیم. آدرس ایمیلمون رو روی سطر دوم صفحه تلویزیون ملاحظه میفرمایید، info@pofmnetwork.com. ولی اگر احساس کردیم که نمیشه با ایمیل مشکل یا سوال مورد نظر شما رو جواب داد و حل کرد، طبیعتاً باهاتون قرار میذاریم که در یه ساعت معینی باهاتون تماس بگیریم و تلفنی صحبت کنیم. اگر هم میخواید زنگ بزنید، لطفاً روزهای آخر هفته، نصف شب، ساعت 3 صبح از این صحبت‌ها تلفن نکنید. بهترین ساعتی که از ایران بتونید به ما دسترسی پیدا کنید به وقت ایران از ساعت 12:30 شب هست تا 2 صبح. اون ساعت‌ها ساعت‌هایی است که یک کمکی سر ما خلوت‌تر است و در ضمن ساعت مناسب‌تری است که اگر بخوایم تلفنی باهاتون صحبت کنیم، به شرطی که گفتم از یه تلفنی استفاده کنید که وسط کار قطع نشه. و بالاخره آخرین مورد، تا یادم نرفته، راستی خانمی از کانادا پیغام گذاشته بودن و سوال کرده بودن راجع به یک استاک و گفته بودن آیا این خوبه یا بده. پیشنهاد خیلی خیلی جدی که حضور این خانم دارم و هر دوستان دیگری این که موقعی که شما آشنا نیستید، نمیدونید داستان چی هست، از یه جایی شنیدید که یه چیزی خوبه یا بده، برای اینکه پول و سرمایه خودتون حفظ کنید دست به این کارها نزنید. همیشه سراغ سرمایه گذاری، سراغ پسنداز و کاری برید که بدونید دارید چی کار میکنید، باهاش آشنا باشید و بدونید دنیا دست کیست و چه خبر است و چه انتظاری ازش داشته باشید. به صرف اینکه از دیگران شنیدید که این خوبه اون بده، اصلا راه و رسم درستی برای تصمیم گیری تو این زمینه نیست. در مورد اون چیزی هم که سوال کرده بودید ما بررسی نکردیم، جوابی نداریم. حتی اگر جوابی هم داشتیم واقعا درست نبود که به شما بگیم این کار درسته، خوبه یا نه، چون باید بررسی کاملی صورت بگیره. هر چیز خوبی برای همه خوب نیست، تحت شرایطی و با مشخصات و مؤلفه های معینی میتونه به دردتون بخوره. هر چیزی خوبه برای همه الزاماً خوب نیست. باید به سرمایه‌تون، زمانی که در اختیار دارید، چقدر میتونید صبر کنید، چقدر تحمل ریسک دارید، چه انتظاری دارید، برای چه منظوری میخواید سرمایه گذاری کنید، اینها حداقل نکاتی است که آدم باید در این مورد در نظر بگیره. و بالاخره آخرین مورد، چند تا از دوستان هم ایمیل زدن هم تلفن پیغام گذاشته بودن راجع به مصاحبه‌ای که من با آقای دکتر اکبر اعتماد، رئیس سازمان انرژی اتمی ایران در زمان شاه کرده بودم، که این مصاحبه رو کجا میشه پیدا کرد. فکر کرده بودن رو سایت ماست. نه، ما این مصاحبه رو برای مؤسسه ایرانیان فاینانشال تایمز انجام دادیم. مصاحبه رو من خودم کردم با آقای دکتر اعتماد و اگر تمایل داشته باشید که این مصاحبه رو ببینید، میتونید به سایت ایرانیان فاینانشال تایمز IFT TV اونجا سر بزنید. قسمت ایران و خاورمیانه فکر کنم اون مصاحبه رو اونجا گذاشتن، تا روی سایت هست، میتونید بهش رجوع کنید و ببینید. دلیلی هم که باشون مصاحبه کردیم غیر از توانایی‌های علمی ایشون در این زمینه و اینکه همونطور که گفتم ایشون بنیانگذار و رئیس سازمان انرژی اتمی ایران در زمان شاه بودن، به خاطر اینکه این ماه قرار است بالاخره گویا تعیین تکلیف بشه رابطه ایران با کشورهای غربی سر مسائل انرژی هسته‌ای در ایران، خواستار این بودیم که نظریات محققانه و علمی ایشون رو در این زمینه جویا بشیم و در حول و حوش سوالات مختلفی مطرح کنیم که این سوالات مطرح شده و ایشون بهش جواب دادن. اگر مایل هستید که این مصاحبه را ببینید، پس جاش هست IFTTV.com، اونجا میرید بخش ایران و خاورمیانه، این مصاحبه اونجاست، میتونید بهش رجوع کنید. و اما برگردیم به صحبت اصلیمون که با توجه به کمبود وقتی که داریم سریعا نکات حائز اهمیت رو خدمتتون عرض بکنم. اول از همه به طور خیلی خلاصه، همونطوری که گفتیم در چندین و چند سال گذشته، مخصوصا از سال 1971 به این طرف که در سطح بین المللی رابطه دلار آمریکا با طلا قطع میشه و از اونجا به بعد دیگه هرچی پول هست پیپر مانی، پول کاغذی است و هیچ پشتوانه واقعی نداره، گفتیم همه چیز وارونه و معکوس شده
برخلاف گذشته ها که پسنداز، تولید، سرمایه گذاری، این چیزا باعث و محرک رشد و توسعه اقتصادی می شدند، از زمانی که پول کاغذی اومده وسط و به جای گولد استاندارد ما دلار استاندارد داریم، هر کشوری که دلار بیشتری داشته باشه، مثل گذشته ها که هر کشوری طلای بیشتری، پول واقعی بیشتری داشت، اوضاع احوالش بهتر بود، حالا هر که دلار بیشتر داشته باشه. دلار بیشتر رو چطوری میشه به دست آورد؟ با فروش جنس با آمریکا، صادر کنن، از طریق صادرات پول به دست بیارن که همونطور که گفتیم خریدهایی که میکردن کسری تجاری آمریکا باعث میشد که آمریکا بدهکار بشه. این بدهها دلارهایی بود که آمریکا به این کشورها میداد و این کشورها گفتم اگر میخواستن با این پولی که دستشون افتاده برن پول خودشون رو بخرن، پولشون وحشتناک گرون میشد و اجناسشون گرون میشد و صادراتشون ضربه میخورد. اومدن به جای که این کارو بکنن، معادل اون پول خودشون رو چاپ میکردن، حالا یا یوان بوده یا ین بوده یا هر چیزی بوده، کشورهای صادر کننده به آمریکا. و خب چون حجم پول تو کشور خودشون زیاد میشد، یه رونق اقتصادی اونجا درست میشد تو چند سال گذشته. بعد همون دلارهای اضافی که داشتن روانه میشد به طرف آمریکا و در جاهای مختلف مثل باندهای دولتی، باندهای کورپوریشن ها، بازار سهام، ریل استیت و سرمایه‌گذاری میشد تو آمریکا و رونق اقتصادی در این زمینه‌ها ایجاد میکرد. یا به عبارت دیگه بخوایم خلاصه کنیم، نقدینگی و لیکویدیتی هست در واقع که الان موتور محرک اقتصادی در سطح دنیاست در واقع. و در چند سال از سال 2008 به این طرف که به خاطر اوضاع بد اقتصادی طبیعتاً کشورهای دیگه نمیتونستن زیاد صادرات آنچنانی داشته باشند و آمریکا ترید دفیسیت بزرگی مثل دهه 90 80 اون طرفا داشته باشه تا بتونه در واقع عامل رشد اقتصادی بشه، اومدن کمبود نقدینگی و کمبود دلار را با سیاست کوانتیتیتیو ایزینگ، یعنی تزریق پول به سیستم دنبال کردن و شاهد بودید که هر بار که دور تازه از کوانتیتیتیو ایزینگ به صحنه می اومده باعث می شد که بازار سهام شروع کنه بالاتر رفتن و بعد هم حتی تونست گشایشی در بخش مستقلات و ریل استیت ایجاد کنه و هر بار که کوانتیتیتیو ایزینگ متوقف می شد بازار سهام درجا می زد یا می رفت پایین تا دور بعدی کوانتیتیتیو ایزینگ می اومد. کما این که اگر نگاه بکنید از پارسال تا لا که فکر کنم نوامبر بود، اون طرفای اکتبر که کوانتیتیتیو ایزینگ دور سوم تموم شد، از اون وقت حالا بازار رو می‌بینید عملاً داره درجا میزنه. بله روزهایی بوده داو جونز 300 تا رفته بالا، روزهایی بوده 280 تا رفته بالا، ولی که روزهایی هم بوده که 300 تا 220 تا 180 تا اومده پایین. علیرغم همه بالا پایین هایی که شده، چون پول تازه‌ای به سیستم تزریق نشده، می‌بینیم که داره درجا میزنه. ریل استیتی که مثلا در سال 2013 اون طرفا به خاطر کوانتیتیتیو ایزینگ شروع کرد به راه افتادن و جبران شکست‌ها و ضررهای گذشته کردن، هم می‌بینید که در چند ماه اخیر مجدداً به طور عمومی دارم عرض میکنم، نه تمام شهرها و کشور به اصطلاح جاها رو نمیگم، ولی در مجموع یه حالت درجا زدن و افت پیدا کرده. هنوز هست بر اساس محاسباتی که صورت گرفته، باقی مانده کوانتیتیتیو ایزینگ و چیزای دیگه، یه مقداری لیکویدیتی در سیستم هست که به احتمال زیاد این لیکویدیتی تا آخر کوارتر دوم، یعنی به آخر جون اوایل جولای که برسیم تموم میشه و از اینجا به بعد دیگه صحنه فوق‌العاده خطرناک میشه. به این معنا که اگر مقامات بانک مرکزی نجنبن، چون یا باید دولت شروع کنه سرمایه گذاری کردن که اونا در واقع کسر بودجه میخواد که فعلا ریپابلیکن ها چون میخوان حتما انتخابات آینده رو ببرن سال 2016، هر کاری از دستشون بیاد دارن میکنن که اقتصاد رو به گل بشونن، اوضاع رو وحشتناک خراب کنن تا بتونن انتخابات رو ببرن. بنابراین از اون زاویه امیدی نمیشه داشت. تنها امیدی که میتونه وجود داشته باشه این که فدرال رزرو شروع کنه باز هم با دور تازه از کوانتیتیتیو ایزینگ لیکویدیتی یا نقدینگی به سیستم تزریق کنه. اگر چهار چشمی مواظب سیاست‌های بانک مرکزی باشید، اگر دیر دیگه اون دیرترین زمان هست واقعا، اگر تا اوایل سال آینده، امیدوارم همین امسال این اتفاق بیفته، دور تازه از کوانتیتیتیو ایزینگ به وسط نیاد، مطمئن باشید که بازار سهام کرش بسیار وحشتناک خواهد کرد. داو جونز میتونه تا 3 تا 4000 تا بره پایین،
ریل استیت 60-70% قیمتش میاد پایین و یک مصیبت بدجوری درست خواهد شد. منتهای مراتب حدس من بر این هست که اینها نمیان اون چی را که در طی 5-6 سال گذشته رشته‌اند پنبه بکنن و اوضاع را به حال خودش ول کنن و حدس قوی میزنم که دیر یا زود حداکثر تا اواخر همین امسال یا اوایل سال آینده دور جدید کوانتیتیتیو ایزینگ رو بیارن و باعث بشه که هم ریل استیت رونق بیشتری پیدا کنه و ادامه بده وضعیتی که داره، هم بازار سهام شروع کنه بالاتر رفتن. و امروز آقای رابرت شیلر، اقتصاددان معروف و برنده نوبل اقتصاد که مخصوصا در زمینه ریل استیت فوق‌العاده صاحب نظر هستند، اعلام کردند که در حال حاضر تو ریل استیت مخصوصا در سان فرانسیسکو و کالیفرنیا بعضی جاهاش حباب درست شده و از بانک مرکزی خواسته بود یه فکری بکنه که برای سال 2008 مجددا سر مردم نیاد. بعد این بدهی یا کردیتی که در واقع باعث شده که آب زیر پوست اقتصاد بره در چند سال گذشته، گفتیم حد و حدودی داره. حد و حدودش هم این است که به مانع روزی و در جایی به مانع درآمدها برخورد میکنه، به اینکامی که مردم دارن. و اگر مردم قدرت خرید نداشته باشن، اینکامشون بالا نره در حدی که بتونن این بدهی ها را تحمل کنن، اون وقت قادر به پرداخت بدهی های خودشون نخواهند بود و همین که مردم نتونن، همون اتفاقی که سال 2008 افتاد. چند سال قبلش بدهی زیاد بود، همه قرض میکردن، خونه میخریدن، کارهای دیگه میکردن، اقتصاد میرفت بالا، ریل استیت بالا میرفت، ولی رسید به یه جایی که به این مانع درآمدها برخورد کرد. مردم دیگه قادر نبودن خونه بخرن، قادر نبودن بدهی هاشون رو بدن و به نتیجه دیفالت پشت دیفالت شروع شد و اون مصیبت سال 2008 رو شروع کرد که بالاخره گفتم با درسی که گرفته بودن و دیگه این بار خودشون دروغ‌های خودشون رو که میگفتن باور نکردن که دست نامرئی بازار رو از این کشتیاتی که میگن مسائل حل کنه، با دخالت دولت تونستن از یک مصیبت بزرگ، مصیبت واقعا بزرگی که اگر جلوشو نگرفته بودن اوضاع به مراتب از دهه بحران بزرگ دهه 30 به مراتب وحشتناکتر میشد، حتما اتفاق میافتاد. این است که امیدوار هستیم که اگر این کار رو نکنن. ولی خب یه مسئله هم هست که همونطور که قبلا گفتیم، کردیت رو تا ابد نمیشه ادامه داد. بله، من حدسم بر این است که تا چند سال دیگه با این کوانتیتیتیو ایزینگ میتونن این بازی رو ادامه بدن، حد اکثر تا سالهای 2018 2020 دیر. و اگر یه فکر جدی و اساسی به حال اقتصاد نکنند، اون وقت اوضاع بسیار بسیار خرابتر خواهد شد، چون حجم بدهی ها نسبت به سال 2008 نه تنها کم نشده، خیلی خیلی بیشتر شده. بانک هایی که اون سال همه اگر دولت به دادشون نرسیده بود یکی بعد از دیگری ورشکست شده بودن، الان بزرگتر شدن، متمرکزتر شدن و خطر سقوطشون خیلی خیلی بیشتر شده و بنابراین دیگه این بحران را به این راحتی این بار نمیشه مهار کرد. و اینها مسئله بعدی که در زلزله‌ای که در پیش رو هست مسلماً تأثیر داره، مسئله نابرابری درآمدهاست، اینکام اینکوالیتی است که این روزا دیگه هر جا سر بکشید، روزنامه‌ها، رادیوها، تلویزیون‌ها، سخنرانی‌ها، همه که میگم نه اینکه آدم‌های عادی که دارن با مینیمم ویج زندگی میکنن، نه، میلیاردرها، میلیونرها، رؤسای گردن کلفترین هج فاندها، مشاورین، کسانی که در گذشته مشاور اقتصادی رؤسای جمهور آمریکا بودن، همه دارن راجع به خطر این نابرابری اقتصادی صحبت میکنن. همین چند روز پیش واشنگتن پست اتفاقا اومده بود مطلبی رو چاپ کرده بود که در طی این مطلب نشون میده که 1% مردم، فقط 1% مردم در آمریکا 34% کل ثروت در دست اینهاست. یعنی 34% زمین ها مال اینهاست، خونه ها مال اینهاست، کارخونه ها مال اینهاست، استاک ها مال اینهاست، باند ها مال اینهاست، اشیاء عتیقه مال اینهاست. هر چی دست بذارید 34%ش فقط مال 1% و 20% جامعه 90% کل ثروت رو در اختیار داره و به تبع 80% دیگه دارن دست و پا میزنن و شرایط مالی و اقتصادیشون طوریست که قدرت خرید ندارن و موقعی هم که قدرت خرید ندارن زندگیشون خراب میشه. اینم به این معنا نیست که فلان آدم بیچاره کم درآمدی که گیر کرده تو زندگیش
که داره برای مینیمم ویج کار میکنه اون اینجوری حساب نمیکنه که من مثلا ماهی $900 دارم، $800 دارم، چرا فلانی اصلا اون فلانی رو نمیشناسه، نمیدونه میلیون یعنی چی، نمیدونه میلیارد یعنی چی. به زندگی خودش نگاه میکنه و زیر فشار اقتصادی در جایی بالاخره نمیکشه و سر به شورش برمیداره. تاریخ را اگر نگاه کنید همیشه میبینید در همه جوامع موقعی که نابرابری و تفاوت و اختلاف درآمدها خیلی خیلی زیاد شده، همیشه کار به جنگ، به شورش و به انقلاب و به شورش‌های اجتماعی کشیده شده. شما وضعیت پلیس تو آمریکا نگاه کنید، چون خودشون میدونن چه خطری در پیش رو هست. الان قیافه‌ای که از پلیس توی آمریکا میبینید قیافه پلیس نیست، قیافه ارتشه. پلیس میبینید با کلاه خود، با زره پوش، با تانک، با مسلسل، با خمپاره میاد کف خیابون. یعنی اگر فیلم رو فقط بهتون نشون بدن نمیتونید بفهمید تو خیابون‌های کابلن، تو نمیدونم خیابون‌های عراق هم دارن مشغول جنگ هستن یا تو خیابون‌های آمریکا هستن. چرا پلیس رو به صورت ارتش در آوردن؟ چون خودشون میدونن و مطمئن هستن که این وضعیت نابسامان و نابرابری اقتصادی دیر یا زود به یک شورش بزرگ آنچنانی در آمریکا منجر خواهد شد و از الان خودشون رو برای مقابله با اون شورش‌ها، با این توپ و تانک و مسلسل‌ها دارن آماده میکنن. به هر صورت مسئله بعدی همونطور که گفتم وضعیت اقتصادی آمریکا و دنیاست که هی داره خرابتر میشه. همین مؤسسه OECD، سازمان همکاری و توسعه اقتصادی که حدود 34 تا کشور پیشرفته صنعتی رو در بر میگیره، همین هفته اعلام کرد که سال 2016 تو این کشورها حداقل 40 میلیون نفر بیکار خواهند شد و 40 میلیون بیکار تو این کشورها بالاخره یه جایی، حالا اولش ممکنه مسالمت آمیز باشه، به اعتراضات و مثلا راهپیمایی خیابونی کشیده بشه، ولی خیلی طولانی ادامه پیدا بکنه، دیگه در حد راهپیمایی ها و اعتراضات مسالمت آمیز نخواهد بود و کار به جنگ ها و درگیری های خونین خواهد کشید. این هم یکی از مواردی است که میتونه به زلزله‌ای که داریم میگیم دامن بزنه. مورد بعدی این که همونطور که میدونید و در برنامه‌های گذشته چند ماه قبل هم اشاره کردم، اینها با توجه به اتفاقی که در قبرس افتاد میخوان همین برنامه رو برای کشورهای دیگه هم در نظر گرفتن. اتفاقی که در اونجا افتاد این بود که در سال 2008 همونطور که خاطرتون هست دولت رفت بانک‌ها رو نجات داد. همونطور که گفتم اگر دولت نیومده بود یک دونه بانک سالم تو آمریکا نبود، همه ورشکست شده بودن و از بین رفته بودن. گلدمن ساکس، بانک آف امریکا، چیس، ولز فارگو نشانی ازشون نمیمون در واقع. اینو بهش گفتن بیلات، یعنی دولت اومد اینها رو نجات داد. کاری که تو قبرس کردن این بود که به سیاستی متوسل شدن که بهش میگن بیل این، یا به عبارت دیگه کاری که کردن این بود که از پولی که مردم خودشون تو بانک داشتن اومدن از پولای مردم تا یه حدی اگر بیشتر بود برداشتن و این پولا رو دادن و بانک‌ها رو اونجا نجات دادن. و حالا قصد بر این است که در بقیه کشورها از جمله کانادا، از جمله آمریکا، از جمله بقیه کشورهای اروپایی هم همچین طرحی دارند که ازش استفاده خواهند کرد که اگر دور آتی بانک‌ها به مشکل بر بخورند و بخوان سقوط کنند، از پول مردم که تو بانک هست بردارن و بدن به بانک‌ها و بانک‌ها رو نجات بدن. به این حالت میگن بیل این در واقع. و به همین دلیل است که الان می‌بینید که چند وقت پیش بانک چیس اومده به مشتریان خودش گفته که توی این صندوق‌های امانت بانک، سیف دیپازیت بانک‌ها، پول نقد نمیتونن نگه دارن. میدونه چرا اینو میگن؟ برای اینکه اگر مردم پول نقدشون رو تو این صندوق‌ها نگه دارن، دولت نمیتونه اینا رو مصادره کنه، بانک‌ها رو باش نجات بده. ولی اگر پول مردم تو حساب‌های بانکی باشه، حساب پس‌انداز، حساب چکینگ، سیوینگ، CD هر چی باشه، به راحتی مثل همون کاری که با قبرس کردن خواهند کرد و شروع میکنن با استفاده از این پول در واقع بانک‌ها را نجات دادن. حواستون باشه داره چه اتفاقی میفته. یکی دیگه از تصمیم‌هایی که گرفتن، قبلا هم سر صحبت کردم، خودشون آماده کردن که در مواقع اضطراری حساب‌های فوروونکی رو مصادره کنن و پول‌هایی که توش هست رو بردارن و باهاش برن تریجری باند بخرن. اینم یکی دیگه از تصمیم‌هایی است که گرفته شده که در بحران آتی برن از این داستان هم استفاده بکنن در واقع. مورد بعدی که به این زلزله و کاهش سطح زندگی کمک خواهد کرد متاسفانه داستان رقابت هست با بقیه کشورها. این که میگن ما میخوایم با چین رقابت کنیم، با فلان رقابت کنیم، منظور چیه؟ چی دارن بهتون میگن؟
دارن بهتون میگن که ما میخوایم یه کاری بکنیم که سطح زندگی در آمریکا معادل سطح زندگی در چین و اندونزی و نمیدونم مالزی و از این صحبت ها بشه. این داستان البته ریشه خیلی خیلی قدیمی داره. در زمان ریاست جمهوری بوش پدر، نماینده تجاری آمریکا، یک بار یه سخنرانی کرد و یه مثال زد و الان مثالی که زد یه همچین چیزی بود که شما اگر یک مثلا دختر خیلی خوشگل ترگل برگل ببینید نظرتون بیشتر جلب میشه یا یه دختر معمولی، و بعد از این نتیجه گیری کرده بود که موقعی هم که کمپانی های بزرگ میخوان سرمایه گذاری بکنن و پول خرج بکنن میرن جاهایی که ارزون تر باشه یا به قول ایشون دختر خوشگلی باشه، که در واقع داشت از این حرف نتیجه گیری میکرد و اینو صریحا هم گفت تو چین مردم با دوچرخه میرن سر کار، چرا شما باید سوار ماشین بشید و ماشین داشته باشید. به عبارت دیگه در واقع میگن ما زمانی میایم تو آمریکا پولامون میاریم و سرمایه گذاری میکنیم که دستمزدی که میگیری در همون حد دستمزدهایی باشه که ما به کشورهای دیگه میدیم. علتی که در چند سال گذشته سطح زندگی پایین اومده اینجا، پایین رفتن سطح زندگی به دو شکل میتونه اتفاق بیفته. یکی اینکه درآمد مردم کم بشه، حقوقشون کم بشه، بیزنس ها درآمد کمتری داشته باشن، این یه حالتشه. حالت دیگهش این که برای حفظ همون سطح زندگی که قبلا داشتید بیشتر کار کنید، که ما شاهدش هستیم که مثلا در 30-40 سال گذشته، مثلا در دهه 60 70 50 تو همه دنیا و از جمله آمریکا اینطوری بود که حتی تو ایران که مثلا اصلا قابل مقایسه نبود با سطح رشد اقتصادی تو آمریکا، یه نفر کار میکرد، یه خانواده اون وقتا بزرگ بودن، 6-7 نفره، 7-8 نفره، 10 نفره راحت باهاش، حالا راحت هم نه، به هر حال میچرخیدن، کسی گرسنه نمیموند، کسی بدون غذا نمیموند، کسی بدون مسکن و سرپناه نمیموند. ولی الان میبینید که نه، زن و شوهر که کار میکنن هیچی، بعض وقتا بچه‌هاشون هم باید کار کنن که همون سطح زندگی قبلی رو داشته باشن. اینم یه حالت دیگری از کاهش سطح زندگی است و اینها در واقع پیش خودشون این حساب میکنن ما به جای اینکه بیام تو آمریکا یه کارخونه درست کنم، مثلا کارخونه ماشین سازی بالفرض، بخوام به کارگر ساعتی $20 بدم، خب میرم این کار رو تو چین میکنم، روز $1 بهش میدم مثلا. و بنابراین تلاش بر این هست، این رقابت و کامپتیشنی که از این صحبت میکنن دقیقا همین است که سطح دستمزدها و درآمدها کاهش پیدا کنه، کم و بیش، حالا نه اینکه دقیقا مساوی بشه با اون کشورها، ولی خیلی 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 بیاد پایین در واقع دستمزدها و درآمدها تا بتونن رقابت کنن با کشورهای دیگه. و همین کاهش سطح زندگی یکی دیگه از مؤلفه هایی است که زلزله بزرگ اقتصادی و مالی رو در سالهای آینده دامن خواهد زد. و بالاخره نکته‌ای که بد نیست بهش اشاره بکنم که در واقع یکی از دلایل اصلی وقوع این زلزله خواهد شد در دنیا برمیگرده به اون ضرب المثل قدیمی فارسی که میگن پول مفت یا خرج شراب شور میشه یا روسپی کور. و در چند سال گذشته که عملاً پول مفت و مجانی در اختیار کمپانی ها و مؤسسات مختلف بوده، اینها شروع کردن انواع و اقسام اقدامات و روش‌های ریسکی و خطرناک رو پیشه کردن. و همین ریسکی که اینها تو سیستم درست کردن، ممکنه خیلی‌ها بگن من که ریسکی نکردم، من که دست به کار عجیب و غریبی نزدم. اصلا مهم نیست که من و شما ریسک کردیم یا نکردیم، مهم این است که تو این سیستم اقتصادی با این پول مفت تا دلتون بخواد اقدامات و سرمایه‌گذاری‌های سوپر خطرناک و ریسکی شده، درست مثل همون وضعیتی که مثلا توی ساب پرایم مورگیج اینجا درست شد، کالای ریسکی که کرده بودن. من و شما نرفته بودیم ساب پرایم مورگیج بگیریم، نرفته بودیم نمیدونم از اون کارا بکنیم، ولی خب موقعی که ریسک توی سیستم وجود داره و روزی که ریسک خودش در صحنه اقتصادی بروز بده، دیگه کاری ندارند که حالا من و شما هم جز اونا بودیم یا نبودیم، کل سیستم رو میتونن متلاشی کنن و درب و داغون بکنن. در سال 2008 هم که اون اتفاق افتاد، خیلی ها فلان بابا مثلا تو یونان نشسته بود، تو اسپانیا نشسته بود، نه اصلا خبر داشت حتی خیلی هاشون که آمریکا کجاست و چه خبر و مورگیج یعنی چی و ساب پرایم مورگیج یعنی چی، ولی چنان زلزله ای درست کرد که نه فقط تو آمریکا فروبنکه مردم و حسابهای بازنشستگی و پسندازشون و پولایی که تو استاک مارکت داشتن در و داغون شد، از بین رفت. حتی اون فلک زده ای هم که تو یونان و نمیدونم اسپانیا و پرتغال هم نشسته بود، بلاش دامنگیرش شد. منظورم این که
این ریسکی که با این پول مفت و مجانی، با پول کاغذی مفت و مجانی چند سال گذشته در کل سیستم اقتصادی ایجاد شده، بی تردید همونطور که سال 2008 حباب‌هایی که درست شده بود ترکید، این بار هم فقط میگم متاسفانه ای کاش ما یک جام جهان بینی داشتیم، میتونستیم زمانش هم پیش بینی کنیم که کی هست که آیا 6 ماه دیگه خواهد بود یا 4 سال دیگه یا 3 سال و نیم دیگه. متاسفانه زمانش رو نمیتونیم پیش بینی کنیم، ولی با قاطعیت میگیم که همچین زلزله‌ای در پیش رو هست و اگر از الان ما خیلی عادت داریم تا زمانی که گفتم اوضاع خوبه و فکر و شرایط برای تصمیم گیری مناسبه، این کارا رو نمی کنیم. هفته پیش مثال زدم سال 94 که زلزله لس آنجلس پیش اومده بود، اون روزها هر جا میرفتی همه دنبال این بودن که از این جعبه‌های مخصوص زلزله بخرن. داغ حالا زلزله اومده بود دیگه، احتمال اینکه مجددا یه همچین زلزله‌ای بلافاصله پیش بیاد کم بود، ولی تو اون ترس و وحشت اون سالها همه اینطوری بودن. 2-3 ماه بعدش همه یادشون رفت، دیگه کسی به فکرش هم نیفتاد. و زلزله متاسفانه یا حوادث خطرناک و ریسکی اینجوری هستن که آدم موقعی که فرصت داره، وقت داره، میتونه برنامه‌ریزی کنه، میتونه خودش آماده کنه، نمیکنه. انقدر میشینه تا اون حادثه اتفاق بیفته، اون شرایط پیش بیاد و اون وقت دیگه متاسفانه کار از کار گذشته و زمان تصمیم گیری نیست واقعا. همینطوری که خیلی از آدم‌هایی که اون زلزله رو یادشون رفته و آمادگی براش، مطمئنم زلزله بعدی که پیش بیاد مجددا همون ضربه ها رو خواهند خورد متاسفانه. و این بار هم همونطوری که ما در سالهای 2004 5 6 هشدار میدادیم، راجع به یک طوفان تمام عیار صحبت می‌کردیم، راجع به حباب ریل استیت صحبت کردیم، راجع به خیلی از مسائل دیگه صحبت کردیم و اون وقتی که میگفتیم هیچ که توجه نکرد، تازه همه موقعی شروع کردن یادآوری کردن و هی زنگ زدن و به و چه چه کردن که چقدر خوب دیده بودید، که متاسفانه کار از کار گذشته بود. امیدوارم که این بار واقعا به فکر باشید، زودتر به فکر بیفتید. این امروز به فردا، هفته دیگه به هفته دیگه نذارید که فراموش میکنید این حرفا را و متاسفانه روزی میرسه که این زلزله وحشتناک ویرانگر مالی پیش میاد و اون روز دیگه خیلی دیر شده که آدم بخواد به فکر باشه. حالا صحبت سر اینه که چه کار باید بکنیم و چه اقداماتی باید دست بزنیم. در این خصوص متاسفانه یک فرمولی که بشه همه آدم‌ها در همه کشورها، در همه ایالت‌ها و در همه شهرها ازش استفاده کنند وجود نداره، چون شرایط افراد از همه جهت، میزان درآمدی که دارند، جایی که زندگی می‌کنند، خانواده چند نفری هستند، عرض شود به حضورتون که چند سالشونه، چقدر وقت دارن، برای چه منظوری میخوان این کار رو بکنن، فرق میکنه و به همین دلیل لازم است که هر فردی به طور مستقل و تنها بره با فینانشال ادوایزر خودش. فینانشال ادوایزر نه اینکه فقط این تیتر رو داشته باشه، تا دلتون بخواد از این تیترها فراوونه، ولی 99.9%شون هر رو از بر تشخیص نمیدن. واقعا فروشندگانی هستن که فقط میخوان یه چیزی بفروشن و از هیچ چیز سر در نمیارن. واقعا با کسانی که همچین اطلاعاتی دارن و میتونن اوضاع احوال دنیا را تجزیه و تحلیل علمی و تحقیقاتی بکنن، بشینید تا براتون برنامه ریزی کنه و شما رو برای این شرایط آماده کنه. مواردی که به طور عمومی و کلی میشه بهش توجه کرد این است که حتما باید مقادیری از کل پولی که دارید، مقداری پول خودتون رو به صورت پول نقد یا کش نگه دارید، برای اینکه ما در جایی هستیم که خطر دیفلیشن خیلی زیاده تو این اقتصاد و دیفلیشن که بشه یکی از چیزاش این است که قیمت ها میاد پایین و طبیعتا اگر پول نقد داشته باشید خب میتونید چیزایی رو که میخواید بخرید ارزونتر و بهتر بخرید، گذشته از این که به هر حال برای گذران امور زندگی خودتون به پول نقد احتیاج دارید. این یکی. دوم این که همیشه باید پول نقد تو بساطتون باشه تا از فرصت‌های خوبی که در آینده پیدا میشه استفاده کنید. مورد بعدیش میشه ازش استفاده کرد، بخشی از درآمدها حتما باید به ریل استیت اختصاص پیدا کنه، چون موقعی که پول کاغذی ارزش خودش رو از دست بده، تنجبل اسیتس، دارایی‌های ملموس مثل خونه، مثل زمین، مثل طلا، مثل نقره، مثل اشیاء عتیقه، اینا قیمتاشون میره بالا. در خصوص ریل استیت البته شاید به جای اینکه آدم خونه بخره بهتر باشه زمین بخره، چون که اگر اینفلیشن و تورم بشه که قیمتایی که میره بالا، قیمت زمین هم حتما شروع میکنه بالا رفتن. ولی چون احتمال دیفلیشن وجود داره، اگر دیفلیشن بشه
قیمت مصالح ساختمانی، سیمان، آجر، شیشه، چوب، در، پیکر، اینها هم کاهش پیدا میکنه و به نتیجه میشه با قیمت‌های ارزونتری خونه ساخت. در واقع این است که ریال استیت هم از جاهایی است که حتما باید بهش توجه بشه. بخشیش حتما باید در استاکس سرمایه گذاری بشه. البته میگم استاک، همینجوری دنبال هر استاکی راه نیفتید، باید بدونید دارید چه کار میکنید، چرا انتخاب میکنید و چه انتظاری ازش داشته باشید. و خوبی استاک این است که برخلاف پول نقد توی بانک دولت میتونه برای سیاست بیلینی که بهش اشاره کردم ازش استفاده کنه، مصادره کنه. استاکا را نمیتونن مصادره کنن. بعد اشیاء عتیقه یا کلکتیبل هستن که اینا فوق العاده ارزششون میره بالا در بحران‌های مالی بر حسب تواناییتون، مثل تابلوهای نقاشی، گیتارهای قدیمی، سکه‌های قدیمی و طیف وسیعی هستن از کلکتیبل ها که اینها هم باید مجموعه و بخشی از پورتفولیویی باشه که باهاش سر و کار دارید و مسلماً و در رأسش پول واقعی یعنی طلا و بعدش هم نقره جزء زمینه‌هایی است که حتماً باید در مطمع نظرتون قرار بگیره. این یک تصویر عمومی و کلی از زمینه‌هایی که میشه و باید بهش فکر کرد و باید پورتفولیوها و پولی که دارید تقسیم بشه در این زمینه‌ها و ازش استفاده کنید. باز گفتم یه چیز کلی و عمومی است، این نیست که هر کسی و هر فردی حتما باید همه این کارا رو بکنه. بستگی به شرایطش داره که از کدومش و چطوری و در چه جایی در واقع استفاده بکنه و اینها. خیلی از دوستان به وقتا این مسائل باشون مطرح میکنی میگه من نمیتونم همه این کارا رو بکنم. مهم نیست، شما تا هر جاش که میتونید انجام بدید. به صرف این که من نمیتونم 100% همه چیزهایی که باید داشته باشم پس دیگه حالا 30% هم که امکان دارم از اونم استفاده نکنم، خیلی سیاست غلطی است. به قول مولانا گفت آب دریا را گر نتوان کشید هم به قدر تشنگی باید چشید. به حد امکانات و تواناییتون باید به دنبال همچین برنامه ریزی برید. خودتون رو برای زلزله وحشتناک مالی و پولی که در پیش راه هست آماده بکنید تا روزی که متاسفانه اون زلزله به وقوع پیوست نه تنها ضربه نخورید بلکه بر اساس تصمیم و برنامه ریزی درست بهره مند هم بشید و شرایط مالی و اقتصادی و رفاه خود و خانواده‌تون رو بهتر کنید. باز گفتم هفته پیش، تکرار میکنم، همچین برنامه ریزی کردن، به فکر بودن و هر چه زودتر به فکر بودن را به خودتون، به خانواده‌تون و بچه هاتون مدیون هستید و باید این کار را برای آینده فرزندانتون و خودتون و آینده خودتون بکنید. وقت برنامه امشبمون متاسفانه تموم شد. مسائل ناگفته خیلی زیاد هست ولیکن اینا را در هفته‌های آینده باهاتون مطرح خواهیم کرد. برای تماس با ما از تلفن 310 407 5300 استفاده کنید. تمامی روزهای هفته از دوشنبه تا جمعه از 9 صبح تا 5 بعد از ظهر 310 407 5300. اگر مطالبی که اینجا مطرح میشه مورد علاقتون هست ولی مایلید به جای هفته یک بار هر روز هفته در جریان این مسائل قرار بگیرید، میتونید رادیوی اینترنتی نبض بازارهای مالی، اولین و تنها رادیوی مستقل فارسی زبان را روی سایت ما، آدرس سایت ما روی سطر اول تلویزیون pofmnetwork.com pofmnetwork.com میتونید اونجا این رادیو رو مشترک بشید و از مسائل و مباحثی که انحصاراً و اختصاصاً فقط برای شنوندگان رادیو مطرح میشه هر روز استفاده کنید. تا هفته آینده و برنامه و دیداری دیگر، شب و روز و روزگاران به همه شما خوش. نبض بازارهای مالی. برنامه‌ای از دکتر خشایار شجاعتی.